امشب در 24 کیانوش سنجری، روزنامه‌نگار و فعال سیاسی در حرکت اعتراضی به زندگیش پایان داد. او گفته بود در صورت آزاد نشدن شماری از زندانیان سیاسی و در اعتراض به دیکتاتوری خامنه‌ای در ایران به زندگیش پایان میده. و همزمان با گام‌های تازه برای شکل‌گیری کابینه ترامپ با معرفی گزینه وزارت دفاع و رئیس سازمان CIA، بایدن و ترامپ در کاخ سفید با هم دیدار کردند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش کیانوش سنجری، روزنامه‌نگار و فعال سیاسی در حرکت اعتراضی به زندگیش پایان داد. او دیروز در شبکه اکس نوشته بود اگر تا غروب چهارشنبه فاطمه سپهری، نسرین شاکرمی، توماج صالحی و آرشام رضایی از زندان آزاد نشن، در اعتراض به دیکتاتوری خامنه‌ای و شرکاش به زندگیش پایان میده. او امروز ساعت 7:20 شب چهارشنبه به وقت تهران در شبکه اکس نوشت زندگیش بعد از این توییت به پایان میرسه. کیانوش در این یادداشت آرزو کرد روز ایرانیان بیدار و بر بردگی چیره بشن. و بیشتر در گفتگوهایی که با ایران اینترنشنال داشت بارها به شرایط بد زندانیان سیاسی در ایران و بی‌توجهی حکومت اشاره کرده بود و به دفعات اهمیت تلاش فعالان سیاسی دیگه و خود شهروندان رو در بهبود این شرایط یادآور می‌شد. شاید حکومت گوش شنوا بده، آقای جمهوری اسلامی گوش بده، به این وضعیت رسیدگی بکن، از یک فاجعه و قتل دیگه در زندان جلوگیری بکن از یک فاجعه‌ای مثل فاجعه بهنام محجوبی، یک بکتاش آبدین دیگه و صدها قربانی دیگه‌ای که در زندان‌های جمهوری اسلامی جان عزیزشون گرفته شد. همکارم شاهد علوی از استودیوی ما در واشنگتن دی سی به ما پیوسته. شاید باورش واقعا دشوار، زبان هم قاصره که چطور چنین خبری رو باید پوشش داد. من ساعتهای اولیه واقعا در تردید بودم که چنین اتفاقی رخ داده یا نه. با علیرغم دشواری هایی که در تماس با تهران وجود داره، به نظر میسه که آخر خبر درست هست. چه میدونیم که چرا او تصمیم به چنین کاری گرفت؟ فرداد، میشه گفت وضعیت هولناکی اگر قرار باشه این کلمه رو بخوایم جای درستی به کار ببریم. کیانوش جوان بود، فعال بود، آرمان داشت، برای آرمانش مبارزه کرد، به خاطر مبارزهش هزینه داد، بر سر آرمانهاش موند. اونایی که از نزدیک دیده بودنش، اونایی که باش دوست بودن، باش ارتباط داشتن، تایید میکنن که کیانوش انسان شریفی بود و برای باورهای سیاسیش که چیزی جز اون نبود که خودش بهش میگفت جنون ایران. میگفت من جنون دارم برای سرزمینم. نوشته بود زمانی که برای بار دوم از ایران خارج شد، خیلی کوتاه نوشته بود من به جنون ایران بعد از 8 سال 9 سال کار در آمریکا، زندگی در آمریکا، به ایران برگشتم و میدونم هیولاها اونجا رو اداره میکنند، اما نمیتونستم برنگردم. اون چه که اتفاق افتاده اینه که خب کیانوش نوشته بود که من اگر این 4 زندانی سیاسی آزاد نشن، من در اعتراض به دیکتاتوری خامنه‌ای و شرکاش جانم رو میگیرم. بعد هم میدونیم که باش تماس گرفتن، پزشکانی از دوستان متخصص با ایشون بودن، تلاش کردن منصرفش بکنن، متاسفانه موفق نبودن. متاسفانه و 1000 بار متاسفانه، به خاطر اینکه فعالان سیاسی مدنی باید زنده بمونن برای تغییر این وضعیت. منتها به نظر میرسه متأثر از دلایل زیادی کیانوش تصمیم دیگه گرفته بود. یادمون نره که کیانوش سنجری در دور دوم بازداشتش، چون یک بار 9 دفعه بازداشت شد زمانی که جوانتر بود، بار دیگه هم که در زندان امین آباد بهش شوک الکتریکی دادن. خودش میگه 10 بار بهم شوک دادن و عملا روان و جسم و روحش بسیار رنجور شده بود. شاید با ما بمون، میخوام یه بخش دیگه از صحبتاش رو که قبلا با ایران اینترنشنال انجام داد پخش بکنم. او به برنامه چشمانداز ما درباره خشونت همیشگی ماموران جمهوری اسلامی با زنان ایرانی گفته بود. من دقیقاً در روزهایی که داشت مراسم ترحیم برای ابراهیم رئیسی برگزار میشد، ونهای سفید رنگی رو دیدم، مشخصاً در مقابل مدرسه‌ای که میرفتم، هنرستان صدا و سیما، یه 200 متر قبل از سر پل تجریش، و من اشک ریختم به خاطر اینکه یه دختر خانومی داشت رد میشد
یه ون سفید رنگ داشت رد میشد، چند تا موتورسیکلت با جریقه‌های سبز رنگ داشتن رد میشدن، این دختر خانم انداختن تو ماشین رفتن. یعنی من حتی در بینابین بحرانی که داشتن متوجه نشدم که دارن تغییر رویه میدن و مردم رو یک مقدار میخوان از سرکوبگری خودشون کم بکنن. شاید کارهای عجیب کم نکرده بود، همین که در وسط این بحران‌ها از آمریکا برگشته بود به ایران خیلی از ماها رو شگفت زده کرده بود، ولی باور این که واقعا دست به چنین اقدامی بزنه حتی برای بعضی از نزدیکترین دوستانش هم واقعا سخته. بله فرداد، خب ببینید نکته اینه، آدمی که از 17 سالگی وارد فعالیت سیاسی میشه، در همون 17 سالگی به خاطر فعالیت سیاسی مسالمت آمیز دستگیر میشه. یک جوان 17-18 ساله رو 111 روز در انفرادی نگه میدارن. کیانوش قبل از خروج از ایران از 17 سالگی تا زمانی که حدود 5-6 سال بعد از ایران خارج میشه، از سال اگه دقیق بگم از 79 تا 85 9 بار بازداشت میشه. دست کم 2 سال در زندان میمونه در این دوره 9 ماهه و بارها انفرادی بوده که طولانیش 111 روز بوده در 209. چه زمانی؟ در زمان دولت اصلاحات محمد خاتمی. و اسیر چه کسی بوده؟ وزارت اطلاعات دولت خاتمی. این آدم با این وضعیت از ایران خارج میشه، وقتی دیگه میدونه که نمیتونه اینجوری فعالیت بکنه، نروژ میره اونجا فعالیت سیاسی میکنه، به آمریکا پاش میرسه، میشه یکی از در واقع سخنرانان تظاهرات علیه احمدی نژاد. سال اگه اشتباه نکنم میشه در واقع میشه سال 86 یا 88 یا 87. بعد میاد اینجا در واشنگتن کار روزنامه‌نگاری میکنه، در حوزه حقوق بشر گزارش‌های بسیار خوبی تولید میکنه از سرکوب و فعالیت سیاسی داخل ایران، به خاطر اون چه که خودش بهش میگه جنون وطن، جنون ایران، و البته وضعیت مادرش که تنها مونده بود به ایران برمیگرده. بعد از اون بازداشت میشه، به شدت شکنجه میشه، به امین‌آباد منتقل میشه، اونجا بهش داروهای اعصاب و شوک الکتریکی میدن در حالی که اصلا نیاز نداشته. کیانوش عرض کردم جوان رعنا و رشید و سالمی بود و پر از شور زندگی. این آدم رو بعداً در زندان نگه داشتن، بعد براش بعد نزدیک به 4 سال حکم عدم کیفر صادر شد، آزاد شد. نوشت که نمیذارن فعالیت بکنه. به ایران دوباره با آمریکا برگشت. شاید بینندگان ندونن، با آمریکا برگشت، منتها فقط مدت کوتاهی، فکر می‌کنم یک ماه شاید هم کمتر دوام آورد. گفت نمیتونم. دوباره به ایران برگشت. دیدمش اتفاقا من مدت در واشنگتن دی سی هم بود، همین برای من شگفت انگیز. همون بیرون دفتر محل کارمون، شاید همون کافه اون ور خیابون، اون موقع هم که حرف میزد برای من شگفت آور بود که کسی تصمیم به بازگشت به ایران داشته باشه ولی یک عشق و علاقه باور نکردنی به ایران داشت. دقیقاً، یعنی وقتی اینجا بود بله شماری از ما ایشون رو دیدیم، باهاش صحبت کردیم، امیدوار بودیم که بمونه کار کنه، سابقه روزنامه‌نگاری داشت، مشکلی برای موندن اینجا نداشت. کیانوش بین دوستانش آدم بسیار محبوبی بود، آدم خوشرویی بود، آدمی بود که من گفتم برای آرمان‌هاش هزینه داده بود، احترام برانگیز بود رفتارها و کارهاش. اما آنچه که اتفاق افتاد این بود که باز در واقع نتونست تحمل بکنه، با پای خودش اومد، با پای خودش برگشت ایران، میدونست باش برخورد میکنن، احضار شد، تهدید شد، ازش درخواست همکاری کردن، نپذیرفت. در نهایت شاید بشه اینو گفت، این گفتنش سخته، همیشه ما میگیم که اگر کسی افکار پایان دادن به زندگی در سرش هست حتما کمک بگیره، حتما مراجعه بکنه. مبارزه رو آدم‌های زنده انجام میدن. اما در نهایت کیانوش به نظر میرسه به نقطه‌ای رسید که جز فدا کردن جانش راهی نمیدید. این نقطه‌ای نیست که ما بهش رسیده باشیم. ما هنوز مبارزان بسیار زیادی داریم در زندان‌های ایران، داخل ایران، در حوزه‌های مختلف فعالیت می‌کنن. متأسفانه شرایط سیاسی و اجتماعی، حکومت علی خامنه‌ای، جمهوری اسلامی کاری کرد که کیانوش سنجری در ادامه مبارزه خودش راهی جز این نبینه. او به روشنی گفت جانش رو داد برای اینکه توجه رو جلب بکنه به سرکوب در ایران، به مسئله زندانیان سیاسی، به مسئله اعدام‌ها، یا اون چیزی خودش به روشنی بهش گفت دیکتاتوری علی خامنه‌ای و شرکاش. امیدوارم که یادش زنده باشه و دیگه از این خبرها نخونیم و در موردش صحبت نکنیم. ممنونم از تو. همکارم شاهد علوی در استودیوی ما در واشنگتن دی سی. هیچ چیزی طبیعتا مهمتر از زندگیتون نیست. زندگی بزرگترین موهبت بشری. اگر به خودکشی فکر میکنید یا کسی رو میشناسید که چنین فکری در سر داره یا میخواد به خودکشی اقدام بکنه، حتما درخواست کمک کنید.
همونطور که در تصویری که الان پخش میشه میبینید در ایران به شماره‌های اورژانس اجتماعی صدای مشاور یا اورژانس روانپزشکی تهران میتونید تماس بگیرید. آسان‌ترین شماره شاید شماره 123 باشه. در آمریکا و کانادا هم همونطور که در تصویر میبینید میتونید به نهادهای مرتبط زنگ بزنید. دونالد ترامپ رئیس جمهوری منتخب آمریکا با جو بایدن در کاخ سفید دیدار کردند. دو نفر در مقابل خبرنگاران با هم خوشوبش کرده و از انتقال مسالمت‌آمیز قدرت حرف زدند. آقای بایدن گفته مشتاقانه منتظر انتقال مسالمت‌آمیز و آرام قدرت به رئیس جمهور منتخبه و به همین دلیل هر کاری لازم باشه انجام میده. دونالد ترامپ هم با تشکر از جو بایدن گفت دنیای امروز با وجود سختی‌های سیاست دنیای خوبیه. پیش از دیدار با بایدن اما دونالد ترامپ رئیس جمهوری منتخب آمریکا شماری دیگر از گزینه‌های مورد نظرش رو برای مناصب کلیدی دولت جدید معرفی کرد. ترامپ در اعلامیه‌های پیت هگست مجری فاکس نیوز و کهنه سرباز ارتش رو به عنوان وزیر دفاع و جان رتکلیف مدیر پیشین اطلاعات ملی رو برای ریاست سازمان CIA معرفی کرد. همینطور کریستی نوئم فرماندار داکوتای جنوبی گزینه ترامپ برای وزارت امنیت داخلی و مایک هاکبی فرماندار پیشین آرکانسا برای سفارت آمریکا در اسرائیل. ترامپ همینطور در اقدامی قابل توجه دیگه ایلان ماسک و ویویک راماسوامی رو به طور مشترک به ریاست اداره بهره‌وری دولت آمریکا منصوب کرد. خبرنگار مناره شلایی از کنگره به ما پیوسته. آرش تا دیروز گزینه‌هایی که انتخاب کرده بود یا دست کم ادعا می‌شد که انتخاب کرده شبیه جریان اصلی بودن، ولی الان بعضی از گزینه‌ها داریم می‌بینیم چهره‌های جنجالی هستن، از مجری فاکس نیوز گرفته تا فرماندار داکوتای جنوبی. قبل از اینکه بخوام به خبرهای آمریکا بپردازیم بذار به نوبه خودم منم تسلیت بگم. در گذشت کیانوش سنجری دوست و همکار قدیمیم رو اینجا در واشنگتن دی سی ما مدت‌ها با هم کار کردیم. بسیار سرزنده، سرحال. برای من عجیب هست که این اتفاق این گونه افتاد، چون آدم خیلی مثبت و با انرژی بود. خیلی با هم فوتبال بازی می‌کردیم. به هر جهت امیدوارم روحش قرین آرامش باشد. در مورد داستان آمریکا و آقای ترامپ همونجوری که شما گفتید یکی یکی اعضای پیشنهادی کابینه ایشون داره بیشتر مشخص می‌شود. پیت هگست هیچ کس شاید فکر نمی‌کرد ایشون به عنوان وزیر دفاع بخواد معرفی بشه. خبرنگار و مجری شبکه فاکس نیوز برنامه فاکس اند فرند رو سال‌ها اجرا می‌کرد. پارسال من یادم هست پیت هگست نشسته بود تو ست فاکس نیوز به شدت از لوید آستین وزیر دفاع کنونی انتقاد می‌کرد، میگفت ایشون سابقه زیادی نداره. موقعی هم که تو ارتش بود کاری نبود، زیاد کار بلد نبود. خیلی ها در حزب دموکرات به پیت هگست تاختن که شما چی کاره ای که از وزیر دفاع انتقاد میکنی؟ شما در حد ایشون نیستی که بخوای انتقاد کنی. و جالبی داستان این است که الان آقای پیت هگست قرار جانشین همون لوید آستینی بشود که همه میگفتن ایشون در جایگاهی نیست که بتواند از آقای لوید آستین انتقاد بکند. غیر از اون خانم کریستی نوم رو دیروز هم گفته بودیم، وزارت امنیت میهنی. خب ایشون هم فرماندار با سابقه و خیلی محبوب در بین جمهوری خواهان. آقای رتکلیف که ریچارد رتکلیف با هم دنیل رتکلیف بازیگر اشتباه نشود، ایشون در دولت قبلی ترامپ هم پست داشتن، نماینده مجلس هم بودن. خیلی مواضع محکم و سرسختانه علیه جمهوری اسلامی و چین دارن. و در بخش دیگری از سوال تو هم اگه بخوام جواب بدم، حالا دیروز میگفتی بعضی استابلیشمنت بودن، بدنه اصلی، حالا این جدیدا جنجالی ترن. اولا آقای ترامپ هیچ وقت از جنجال ابایی نداشته است. دومی که خیلی به بدنه حزب جمهوری خواه اعتماد ندارد، نه ایشون دارد نه جنبش ماگا خیلی به بدنه حزب اعتمادی ندارد. دوره قبلی که رئیس جمهور بود، بدنه اصلی حزب خیلی آقای ترامپ رو به درد سر انداخت. بدنه اصلی حزب بود که اول گفت بیا اون اوباماکر رو بگیر، لغو کن و جایگزین کن بدون که هیچ برنامه خاصی داشته باشه. خیلی از مشکلاتی که در کنگره داشت آقای ترامپ در دوره قبلی به خاطر این بود که به نظر ایشون خیلی از این جمهوری خواهان بدنه اصلی مثل میت رامنی، مثل میچ مکانن، اینا از آقای ترامپ حمایت نمی‌کردن. هر روز یه طرف، هر طرف باد میومد اینا با همون باده میرفتن. و الان طرفداران جنبش ماگا خیلی میخواهند که تمام این واشنگتن دی سی و اون جاهای قدرت رو از آن خودشون بکنن. فعلا در سنا
میدونیم رأیگیری حزب در واقع اکثریت انجام شده، جمهوری خواهان رأیگیری کردن برای اینکه بخوان رهبرشون انتخاب کنن. آقای جان تون انتخاب شده است که نفر دوم بود در حزب پشت سر میچ مک‌کانل. نفر مورد نظر طرفداران آقای ترامپ که سناتور ریک اسکات بود انتخاب نشد. حالا اینکه چقدر این داستان به نفع ترامپ بشود یا به ضرر ترامپ منتظر خواهیم بود و خواهیم دید. ممنونم از تو. آرش علی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا در واشنگتن دی سی. از پایتخت آمریکا آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی هم به ما پیوسته. آقای آرامش، دیدم اتفاقا شما دیروز توییتی زده بودید یا پستی در شبکه اکس منتشر کرده بودید و هم از مایکل والتز و هم از مارکو روبیو از انتخاب یا انتصاب احتمالی اونها استقبال کرده بودید. چه فکر می‌کنید حالا در مورد گزینه‌های دیگری که مطرح شدن به خصوص برای وزارت دفاع و وزارت امنیت ملی؟ و همچنین از انتصاب خانم استفانک، نماینده مجلس و عضو بالا رتبه جمهوری خواه کنگره به عنوان سفیر ایالات متحده در سازمان ملل. ببینید آره بالاخره باید خوبشو گفت، بعدش هم گفت. آقای ترامپ انتصاب اولی که کرد به نظرم وزیر خارجه آقای مارکو روبیو، سناتور مال فلوریدا، آقای مارک والتز که نماینده مجلس اونم از فلوریدا برای مشاور امنیت ملی که اتفاقا سرهنگ گارد ملی هست در ارتش، عرض کنم بزرگ شما حتی دوره کلاه سبزی دیده. دیروز عرض کردم اگه نگاه بکنید به یقه کت مجلسی هم که میپوشه، زیر اون علامت مجلس تا پیکانه. این پیکان یا بهش میگن military occupation specialty یا MOS، عملا شغل شما رو در ارتش مشخص میکنه. بهش میگن 18 دلتا 18D که میشه نیروهای ویژه کلاه سبز. مثلا 11 الف میشه سرباز، میشه ببخشید پیاده افسر، 11 ب میشه پیاده غیر افسر، این 17 د یعنی نیروهای ویژه کلاه سبز. و ایشون همچین دوره‌ای دیده و آدم بسیار زبده است. از جهتی هم اینها آدمای منطقی هستن، هم مواضعشون مشخصه، ضد جمهوری اسلامی ان، ضد چینن، ضد گسترده تر شدن نفوذ روسیه در منطقه هستند و منطقه بودن. دیروز ولی آقای ترامپ بس که برگشت به تنظیمات کارخانه، دوباره شروع کرد به انتصاب آدمای جنجالی که واقعا باعث شوک آدما میشه. آقای پیت هگست در گارد ملی سربرده و بله تجربه رزمم دارد در ایالات متحده در زمان جنگ، ولی هیچ سابقه حتی مدیریت یک اداره هم نداره. بالاخره ببینید وزارت دفاع ایالات متحده، من به عنوان کسی هم میگم که خیلی میرم فاکس نیوز صحبت میکنم، هیچ مشکلی ندارم با این شبکه، به عنوان که اتفاقا دموکرات‌ها باید برن بیشتر توی جای مخالف صحبت کنن. آدم بدی هم نیست که تکس داده، تمام خیلی خوشمشربی هم هست، ولی برای وزارت دفاع شما وزارت خونه دارید صحبت میکنید که 2,600,000 نفر کم و بیش چیز دارن، به قول من زیر مجموعه داره، آدم داره، هم نیروهای مسلح و غیر مسلح در یونیفرم و غیر یونیفرم. تقریبا 1 تریلیون دلار، بگیم تقریبا 900 میلیارد دلار این بودجه داره و بزرگتر هم خواهد شد. الکی نیست بیان دست کسی بدید که هیچ سابقه اجرایی، سابقه تقنینی هیچ نداره. من این نمونه مثال بزنم از وزرای دیگه دفاع. اولی که وزرای دفاع معمولا ارتشی نیستن، این دو تا آخری استثنا بودن، ارتش بود لوید آستن و ارتش بود جیم ماتیس. و باید شما موقعی که اینها یک ارتشی رو میخواید منصوب بکنید برای وزارت دفاع، قبل از اگه کمتر از 7 سال فاصله باشه بین بازنشستگیش و دوره وزارتش، بعد ویور یا درخواست استثناء از کنگره بکنن. آقای ترامپ برای ارتشبد مریس که ارتشبد تفنگدار دریایی بود کرد. آقای بایدن هم برای ارتشبد لوید آستن که مال نیروی زمینی بود کرد. اکثریت قریب به اتفاق وزارت دفاع تقریبا همشون غیر نظامی بودن. از زمان مثلا کلینتون بیان به این ور دیگه، از 32 سال پیش. آقای اولیش بود ویلیام پری که دکترای ریاضیات داشت، از MIT استاد استنفورد بود، وزارت خزانه داری بود مدتی، بعد وزیر خزانه داری هم شد. بعدیش آقای ویلیام کامن، نه اصلا جمهوری خواه بود. آقای کلینتون رفت یه سناتور جمهوری خواه عضو کمیسیون نیروهای مسلح را آورد. بعد زمان آقای بوش آقای رامسفلد دیگه خیلی هم معروفه. آقای رامسفلد یه موقعی رئیس دفتر قبلا وزیر دفاع بود در دور جوانی، یه موقعی رئیس دفتر آقای فورد بود، سالهای سال نماینده مجلس بود. بعد از آقای رامسفلد آقای باب گیتس آوردن، یه موقع رئیس CIA بود، مشاور بالای مملکت بود، نماینده مجلس. همینطوری که نگاه میکنید دیگه مثلا چاک هیگل رو آورد آقای اوباما به عنوان وزیر دفاع اول که اونم سناتور بود، تو کمیسیون دفاعی بود. همینجوری ببینید آدمای بسیار با تجربه، شوخی نیست وزارت دفاع. وزارت خارجه مثلا مارکو روبیو بالاخره سابقه داره، سناتور،
توی کار قانونگذاری بوده، توی کمیسیون امور خارجی است، ولی این وزیر دفاع من واقعا نمیدونم. حالا این اختیاری رئیس جمهور هر کی میخواد منصوب کنه، در اون شکی نیست و سنا هم باید اینها رو تایید بکنه. سنا الان 53-47 دیگه و برای تایید یک نماینده 50-50 هم اگر باشه، چون معاون رئیس جمهور جمهوری خواه، عملا جمهوری خواه میتونن شخص خودشون رو منصوب کنن. این اتفاقی که امروز افتاد، آقای جان ثون رئیس اکثریت جمهوری ها در سنا شد، هم خوبه هم میتونه یک بالاخره یک پیامی داشته باشه. اول اینکه آقای جان ثون از داکوتای جنوبی بود توی این انتخابات، آقای جان کورنن بود که اونم به قول معروف او سناتور ارشد است از ایالت تگزاس، و سومی ریک اسکات که مال ایالت فلوریدا است. این دوتای اول بیشتر حالت جریان اصلی بودند. ریک اسکات از این 53 رای فقط 13 رای آورد امروز که عملاً نوری چشم های ترامپ بود. و نشون میده سناتورها با وجود اینکه میدونن بالاخره ترامپ چی میخواد، اینها هنوز نیم نگاهی دارن به اون جریان اصلی منطقی غیر مگایی که هنوز میخواد امور مملکت بچرخه. حالا بسیاری از موقع من دیدم مثلا آقای جان کندی است، یک سناتوری از ایالت لوئیزیانا، بسیار هم جمهوری خواست، بسیار هم، ولی دیدیم گهگاهی به بعضی از این نامزدهای قضایی آقای ترامپ رأی نداد. 6 سال 7 سال پیش ویدیو خیلی معروفی اومده بود بیرون که یکی از نامزدهای پست قضایی که آقای ترامپ منصوب کرده بود، نه به لحاظ ایدئولوژیک بلکه ایشون حتی یک بار هم در دادگاه نرفته بود. ازش آقای همین جان کندی میپرسید آقا جان، من میدونم تو بالاخره جمهوری خواهی، تو طرفدار رئیس جمهوری، خیلی خوب، ولی تا حالا یک بار یک استنتاق گرفتی؟ نه. یک بار تا حالا یک هیئت منصفه دیدی؟ نه. تو یک بار تا حالا تو میگفت مثلا قانون دادرسی، آیین دادرسی اداری میدونی چیه؟ نه. قانون دادرسی مدنی میدونی چیه؟ میگفت نه. بابا چه جور؟ خب ردش کردن. حالا روبیو به احتمال زیاد رأی میاره، استفانک رأی میاره، ارزم بزرگش مشاور امنیت ملی اینا رأی میارن، حتی خانم کریستی نوم مال داکوتای جنوبی، چقدرم داکوتای جنوبی امروز سر زبونه، ایشون هم رأی میاره. ولی اینکه آقای هکست رأی بیاره مشخص نیست. نمیگم میاره نمیاره، ولی بالاخره اینکه 3-4 تا، یعنی شما 4 جمهوری خواه احتیاج دارید که به دموکرات‌ها ببندن، به ایشون رأی ندن. این همه جمهوری خواه آدم‌های شایسته دارن برای وزارت دفاع، این همه هستن دیگه، کم نیستن درشون. شاید هم بعضی از کارکشته‌های وزارت دفاع نمیخوان با آقای ترامپ کار کنن. بالاخره این بحث هم هست که خیلی از اون دل خوشی ازش ندارن که این همه استعفایی داشت در کابینه قبلیش، به خصوص از نظامی‌ها و اونایی که تو امنیت ملی هستن. در هر صورت این یه بحث بزرگیه. قسمت دوم انتصابات ایشون هم انتصابات دیگه داخلی است. چه کار جالبی کرده، من حالا دقیقاً نمیدونم چجوری میخواد ازش، چی چیزی میخواد ازش در بیاره، این اداره بهینه‌سازی و فلان اینها جالبه، برای مثلا کمتر کردن عرض کنم بزرگ شما مثلا ویست یا چی میگن، آژانس‌های دولتی، نشر دولت، بله همون دولتی، مثلا یک سازمان دولتی جدید درست کردن، یک جوره خودش یک تناقضیه. ولی ببینیم این آقای راماسوامی و آقای ماسک کار میکنن، ولی اون واقعا در حوزه تخصص من هم نیست. ولی در مسئله وزارت دفاع، وزارت خارجه، واقعا این یک امری است که چیز خواهد بود، یک امری است که واقعا مورد انتقاد خواهد بود بسیار زیاد. میگم پیت هکست آره بدی نیست، ولی اصلا و ابدا صلاحیتی نداره که بخواد حتی در حد معاون وزیر دفاع باشه. ممنونم از شما. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی هم از دیترویت، و محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا به ما پیوستند. با آقای معماریان شروع میکنم. میخوام در مورد این اداره بهره‌وری دولت فدرال ازتون بپرسم. چه فکر میکنید، چقدر واقعا در عمل فکر میکنید میتونه این دیوان سالاری بسیار گسترده آمریکا رو تا یک اندازه‌ای کوچکتر بکنه؟ این مسئله مهمی است از جهت اینکه از نظر اصولی دستگاه بوروکراسی آمریکا هم کند هستش، هم غیر پاسخگو هستش و شما وقتی به اروپا سفر میکنین، به برخی از این کشورهای به حال توسعه یافته سفر میکنین، فاصله ایالات متحده رو میبینید با این کشورها از نظر سرعت دستگاه بوروکراسی. و این بحث طی سالهای گذشته مطرح بود که واقعا باید یک اتفاقی در سیستم بوروکراسی آمریکا بیفته، پاسخگوتر باشه، ریسپانسیو تر باشه، بهره وریش بالاتر باشه و استفاده بهتر از منابع انسانی و منابع دیگه بکنه. این بحث به نظر اصولی درست هستش. مسئله‌ای که وجود داره، برای من آقای ترامپ داره به یک بحثی جواب میده، به یک مسئله جواب میده که نیازش وجود داره.
مسئله که اینجا وجود داره هستش که آیا آقای ماسک کسی هستش که بتونه که چنین کاری رو برای آقای ترامپ انجام بده به عنوان ثروتمندترین شخص در دنیا، به عنوان ثروتمندترین فرد در دنیا بیاد این کار رو انجام بده، با توجه به اینکه خود ایشون میلیاردها دلار قرارداد داره با دولت آمریکا. اساساً یکی از زمینه‌های باعث شده که ایشون یک چنین ثروتی به هم بزنه به خاطر همین قراردادهای دولتی است که سالانه میلیاردها دلار هستش. بنابراین این تضاد منافع خیلی جدی رو ایجاد میکنه که بحثی هست که در موردش دارن صحبت میکنن در طی روزهای گذشته، و اینکه اساساً آیا ایلان ماسک کسی هست که بخواد که وقت بذاره و در واقع خودش رو منافعش رو جدا بکنه از این کار و بخواد که به یک کار دولتی بپردازه. این کار کاملا دولتی است. کسی که این کار رو انجام میده باید کاملا کار دولتی رو بشناسه، بوروکراسی دولتی رو بشناسه، نهادهای مختلف رو بشناسه و بعد بخواد که تلاش بکنه. حالا نگاه بدبینانه‌اش چی هست؟ نگاه بدبینانه‌اش این هستش که اون کسانی که به آقای ماسک و دیدگاهاش بدبین هستن و به حرفای آقای ترامپ برمیگردن در زمان انتخابات، میگن که این موضوع بهره‌وری و این وزارتخونه در واقع یک جوری داره طراحی میشه که همونطور که آقای ترامپ گفت کسانی که مخالف آقای ترامپ هستن در دستگاه مختلف رو شناسایی بکنن و اونا رو از کار برکنار کنن و به بهانه بهره‌وری و بهانه‌های دیگر. بنابراین این نگاه هم وجود داره، تردیدها و بدبینی‌های نسبت بهش وجود داره در خصوص اینکه اگه قرار باشه که در هر نظامی بهره‌وری ایجاد بشه، در هر اداره‌ای، بهتر است که در همونجا این تغییرات انجام بگیره تا اینکه شما یک دستگاه دیگه درست بکنی، یک نهاد دیگه، یک وزارتخونه دیگه درست بکنی که بخوای که توی وزارتخونه‌های دیگه بهره‌وری رو بالا ببری. بنابراین زوایای اشاره بکنم که از نظر ساختاری با اینکه اسمش دیپارتمنت هست قرار نیستش که وزارتخانه باشه، بیشتر در نقش یک اداره خواهد بود بیرون از دولت. درسته. من منظورم که مثلا به وزارتخونه درست کنین، اداره درست بکنین، نمیدونم سازمان درست بکنین، هر چیزی که هست، خب این دیدگاه وجود داره، ولی واقعا مشخص نیستش که حدود و ثغور این کار چی هستش و قراره که چیکار بکنن، دستور کارشون چی هست، اساسا امکان پذیر هست در اداری یا نه، و این بحثا مطرح هستش. آقای ماشینچیان، میدونم که شما نگاه لیبرتریانی هم دارید و احتمالاً خیلی خرسند هستید از اینکه یک نفری بیاد و بخواد قیچی بکنه این دیوان سالاری بزرگ آمریکا رو، اما چقدر کار سختی در پیش خواهند داشت آقایان رامسوامی و ماسک، چون میدونیم منافع بسیار گسترده‌ای در این نهادها و آژانس‌های مختلف وجود داره. به این راحتی‌ها نیستش که این سرویس‌های مختلف دولت فدرال رو به خصوص بخوان قلقم بکنن. درود بر شما آقای معماریان، همینطور بینندگان برنامه. نخست من اجازه میخوام که یه نکته رو اشاره کنم و اون این که خاطرتون هست حدود 1 سال پیش وقتی خاویر میلی رئیس جمهور آرژانتین شد، خیلی ها به ویژه افرادی که کمتر با مفاهیم اقتصادی مانوس بودند این رو به ظهور یه ترامپ جدیدی در یه جای دیگه مثل آرژانتین فرو میکاستند و من همون موقع در همین برنامه عرض کردم که خاویر میلی اقتصاددان، میفهمه اقتصاد رو، میشناسه و درک عمیقی داره از این مفاهیم. 1 سال گذشته او در اداره آرژانتین خیلی موفق بوده، سیاست‌های لیبرتاریان کار کرده واقعا در آرژانتین و امروز می‌بینیم که ماجرا کاملا برعکسه و این ترامپه که از او تأثیر گرفته و داره به سمت، حالا در چارچوب ایالات متحده، شاید این بزرگترین کاریه که میشه انجام داد در شرایط فعلی. این رو من قبول دارم که کار حداقل در نگاه نخست خیلی کار ایده بلند پروازانه و کار بزرگی به نظر میرسه، ولی به خاطر داشته باشیم که موقعی که آغاز کرونا، که باورش شاید سخت باشه ولی 5 سال از آغاز کرونا گذشته، بودجه فدرال یه چیزی در حدود کمتر از 4.5 تریلیون دلار بود، یعنی 4.4 تریلیون دلار بود. امروز بودجه دولت فدرال نزدیک به 6.8 تریلیون دلاره و این نتیجه یک سری سیاست‌هایی است که خب اون موقع اقتضا می‌کرد دولت فدرال بیاد یه سری کارهایی رو برای اون شرایط بحرانی و رکودی که در نتیجهش به وجود آمده بود اجرا کنه، ولی همونطور که میلتون فریدمن به ما آموخته هیچ چیزی در دنیا پاینده‌تر از سیاست‌های موقت دولتی نیست. یعنی اون سیاست‌هایی رو که اینها برای یه موقعیت خیلی ویژه و خاصی اجرا کردند 2.4 تریلیون دلار بودجه فدرال دولت رو افزایش داد. حالا ادعایی که اینها مطرح کردن تیم ماسک و همکار ایشون، تازه به نسبت وقتی می‌بینیم
$2 تریلیون رو هدف گذاری کردن، یعنی حتی از مقدار این افزایش بودجه اضطراری دولت فدرال کمتر. بنابراین میخوام بگم که امکان پذیر چندان عجیب و غریب نیست، مضاف بر این که من قبول دارم البته به هر حال خطراتی وجود داره و حساسیت‌هایی هست، به درستی هم هست این حساسیت‌ها و این دپارتمان همونطور که آقای معماریان به درستی اشاره کردن نباید فرو کاسته بشه یا تبدیل بشه به یه ظرفی برای انتقام‌جویی سیاسی. اما خوشبختانه حالا حداقل ما اطلاعات جزئیاتی هنوز اعلان نشده از اینکه دقیقاً میخوان چگونه این سیاست رو به اجرا بگذارند، اما یه چیزایی اطلاعات اندکی منتشر کردن. به عنوان نمونه قرار است که تمام تصمیماتی که در این دپارتمان گرفته میشه به صورت آنلاین در دسترس باشه. علاوه بر این یه وعده‌ای که آقای ماسک داده که خیلی یه بک‌گراند گیمری شاید توش باشه، اینه که قرار است لیدر بوردی درست کنن، یه جدول امتیاز درست کنند از احمقانه ترین و اسراف‌آمیز ترین سیاست‌های دولت فدرال و در اونجا امتیاز بدن به اینکه چه سیاستی احمقانه تره و میخوام بگم که همه اینها در یک ظرف شیشه‌ای قرار هست اجرا بشه و اگر حالا با این پیش‌فرض‌ها اگر به درستی اجرا بشه شاید واقعا قدم بزرگ و موفقی بتونه باشه برای ایالات متحده. آقای معماریان شاید نزدیکترین مقایسهش بشه با مقررات زدایی دوران ریگان اون رو مقایسه کرد. فکر میکنید به همون اندازه بتونه تأثیر بذاره روی فضای کسب و کار؟ چون میدونیم بسیار از بیزنس‌های کوچک و بزرگ همون اندازه که شاید از مالیات شاکی هستن از مقررات هم ناراضی هستن. قطعا اگر که بتونه که چنین کارویژه‌ای داشته باشه، کاربردی داشته باشه، قطعا میتونه به این مثلا منجر بشه. ببینید در طی روزهای گذشته اگر بازار سهام واکنش نشون داده به انتخاب آقای ترامپ، یکیش مسئله معافیت‌های مالیاتی است که ایشون وعده شده و این کارو خواهد کرد. خب این باعث میشه که سرمایه در آمریکا به هر حال بچرخه، افراد تشویق بشن برای کار و تجارت و اینها. یکی مسئله‌ای که وجود داره برای برداشتن این مقرراتی هستش که در حوزه‌های مختلف دست و پای بیزنس‌ها و تجارتخونه‌ها رو میبنده و اینکه شما گفتین دقیقاً میتونه تاثیر بذاره و باعث رونق اقتصادی بشه، باعث افزایش رشد اقتصادی بشه. بنابراین یکی از شاخص‌هایی که وجود داره، یعنی آقای ترامپ هم اساساً بر اساس همین انتخاب شد که مسئله اقتصاد مسئله اولویت اول مردم بودش و برای اینکه ایشون بتونن که تغییری ایجاد بکنن نیازمند اهرم‌هایی هستن که به سریع بتونن در واقع یه سری از این گلوگاه‌ها رو باز بکنن، از این گره‌ها رو باز بکنن، بذارن که سیستم نفس بکشه، تجارت‌ها کارشون رو انجام بدن. بنابراین از اون استدلالی که در واقع میکنن که چرا این کارو میخوان انجام بدن همین است که شما گفتین که میخوان که در واقع با این اقدام مقررات زدایی و تلاش برای اینکه به هر حال بتونن که این حلقه‌های مفقوده رو پیدا بکنن یا گره‌ها رو باز بکنن، باعث بشن که تجارت‌ها خوب کار بکنن، سیستم اقتصادی خوب بچرخه، مردم رضایتشون بیشتر باشه و در نهایت به هر حال اقبال مردم همچنان به جمهوری خان ادامه پیدا بکنه. به خاطر اینکه آقای ترامپ الان ماه عسلش هست با جمهوری خان در سنای آمریکا و مجلس نمایندگان و در سال 2026 ما انتخابات میان دوره‌ای خواهیم داشت. اگر تا در 2 سال آینده نتونن که واقعا تغییر محسوس ایجاد بکنن، خب ممکن استش که یا سنا یا مجلس نمایندگان رو از دست بدن، با توجه به اینکه فاصله جمهوری خواهان و دموکرات بسیار اندک هست و احتمال جابجا شدن آرا زیاد هست. بنابراین میخوان که تو این 2 ساله واقعا هر کاری میتونن بکنن، ضربتی با ایجاد اداره، با ایجاد سیاست‌های جدید، با استفاده از کاری که قبلا نکردن، تا بتونن که این انتخابات میان دوره‌ای را مدیریت بکنن. یعنی در 2 سال آینده یک کارنامه‌ای داشته باشن که مردم بگن که ما قول دادیم که این کارا رو می‌کنیم و کردیم و الان وضع اقتصاد شما خیلی بهتر از 2 سال پیشی هستش که ما انتخاب شدیم. این برنامه‌ای هست که در واقع داره. آقای ماشینچیان، خیلی هستن که ممکنه منتقد میزان دیوان سالاری در واشنگتن دی سی باشن، ولی میگن که این آژانسه به هر حال تا اندازه زیادی نیاز هست. حتی اگر یک اقتصاد بسیار لزفر باز با استقبال از کسب و کار هم دولت بخواد پیش بگیره، اما ضوابط کافی وجود نداشته باشه، شبیه به غرب وحشی، ممکنه بسیاری از امنیت‌هایی که پدیدار میشه برای مصرف کننده ها، میخواد بهداشت باشه، میخواد حق کار باشه، میخواد محیط زیست باشه، اینها ممکنه متأثر بشن از نبود نهادهای نظارتی. چه پاسخی میشه به اونها داد؟ درسته، من همونطور که عرض کردم عدد فعلی بودجه فدرال آمریکا در مقایسه با بودجه خود فدرال آمریکا قبل از آغاز
بحران کرونا حتی افزایش قابل ملاحظه‌ای داشته و این افزایش قابل ملاحظه در افزایش خدمات عمومی یا کالاهای عمومی نبوده. یعنی از قبل از کرونا تا الان دولت فدرال کالاهای عمومی خیلی بیشتری رو یا با کیفیت خیلی بیشتری ارائه نمی‌کنه. اون چیزی که به بودجه فدرال اضافه شده گرانت یه مقدار زیادش کمک به شرکت‌های خصوصی، یعنی در نتیجهش کالاهای خصوصی قرار است که تولید بشه. حالا در زمان کرونا شما میگید که بخشی از این بودجه فدرال درسته که میره به سمت کالای خصوصی، ولی این کالای خصوصی واکسن مثلا که در این شرایط خاص ضروریه، ولی امروز دیگه اون ضرورت هم وجود نداره و بسیاری از این اعداد و ارقام کلانی که برای بینندگانی که ممکنه کمتر با ادبیات اقتصادی مانوس باشن، 1 تریلیون دلار یعنی 1000 میلیارد دلار، یعنی اعداد و ارقام مقیاسش بسیار وسیع و هولناکه و بخش بزرگی از اینها به گروه‌های ذی‌نفعی میرسه که در نتیجهش هیچ کالاهای عمومی تولید نمیشه. من یه عددی رو اینجا اضافه میکنم، اونم این که موقعی که آقای ترامپ رئیس جمهور شد در سال 2016 بدهی دولت فدرال آمریکا یه چیزی حدود، اگر درست به خاطر داشته باشم، 14.7 تریلیون دلار بود. در ابتدای سال 2025 که آقای ترامپ دوباره میخواد سکان ریاست جمهوری ایالات متحده رو به دست بگیره، این رقم به اگر درست به خاطر بیش از 22 تریلیون دلار رسیده. 14.7 22 و بیش از اون. و اگر این رویه ادامه پیدا کنه به همین این روند بدهی ما بهش میگیم بدهی بی پشتوانه، بدهی که یعنی دولت فدرال یه سری تعهداتی داده، یه سری مخارجی تراشیده، اما در مقابلش براش هیچ منابعی نداره. و من یادآوری میکنم الان عرض کردم که بودجه دولت فدرال به 6.8، حالا آقای ترامپ در سخنرانی گفتن 6.5 تریلیون دلار. اشکالی نداره، همین در 6.5 تریلیون دلار بودجه فدرال نزدیک به 1.6 تریلیون دلارش فقط بدهیه و این بدهی یعنی حدود 5.2 تریلیون دلارش پولی است که دولت فدرال از محل مالیات و سایر درآمدها جمع‌آوری کرده. 1.6 تریلیون دلارش پولیه که دولت فدرال نداره و داره خرج میکنه و این پولی که داره خرج میکنه بعداً دولت فدرال باید اصلش رو و بهرهش رو پرداخت کنه و این بهره ها همونطور که عرض کردم 14 شده 22 و همینطور داره اضافه میشه و این داره هی بدهی بین نسلی جوان نسل‌های بعدی آمریکا رو افزایش میده و اینا همش تبعات داره. یعنی همه اینها باعث میشه که رشد اقتصادی در ایالات متحده کاهش پیدا کنه، رقابت پذیری اقتصاد آمریکا پایین بیاد، این شکوفایی شرکت‌های آمریکایی همونطور که آقای معماریان اشاره کردن اینها کاهش پیدا کنه. همه اینا میخوام بگم که تأثیر داره و عواقب داره. در نتیجه حرف ما یا حرف لیبرتاریان ها به طور کلی این نیست که خدمات عمومی و کالای عمومی ارزش به طور کامل از طرف دولت متوقف بشه. صحبت اینه که این خدمات غیر ضروری که به بهانه یک شرایط اضطراری به وجود آمده متوقف بشه یا دست کم کاهش پیدا کنه. ممنونم از هر دو شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت، و محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا. مرکز مبارزه با تروریسم دانشگاه وست پوینت در گزارشی هشدار داده ایران علاوه بر توسعه عوامل شیمیایی مبتنی بر دارو PBAs احتمالاً تسلیحات رو در اختیار گروه‌های نیابتیش در منطقه قرار داده. این گزارش که اوایل اکتبر 2024 منتشر شده به چندین مورد استفاده مشکوک از این عوامل شیمیایی در سوریه و عراق در سالهای 2014 و 2019 اشاره میکنه که منجر به بیهوشی کامل قربانیان شده. در این گزارش همینطور به موج مسمومیت‌های 2 سال پیش دانش آموزان دختر در ایران اشاره شده و آمده که علائم نشان داده شده در این حوادث احتمال استفاده از عوامل شیمیایی مبتنی بر دارو رو مطرح میکنه. حالا و با افزایش تنش‌ها میان ایران و اسرائیل، مقامات ارشد اسرائیلی در این گزارش از احتمال استفاده از این سلاح‌ها در حملات مرزی توسط حزب الله ابراز نگرانی کردند. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن، از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، پیش از هر چیز از نقطه نظر نظارتی بین‌المللی این نوع سلاح‌ها آیا استفاده مشروع قانونی دارن یا به طور کلی ممنوعن؟ به هر حال سلاح‌های PBA که بر پایه PBA هستن، از جمله فنتانیل، سموم فنتانیل، میتونن بسیار خطرناک باشن. در دوزهای بالا میتونه باعث مرگ بشه. اگر یادتون باشه در سال 2002 وقتی که در تئاتر دوبروفکا در مسکو
تروریست های چچن افرادی رو به گروگان گرفته بودن، نیروهای پلیس و وزارت کشور روسیه حمله کردن به این تئاتر با همین نوع گازهای فنتانیل و چون از دوز خیلی بالا استفاده کرده بودن بسیاری از گروگان‌ها در کنار گروگانگیرها جون خودشون از دست دادن. بسیار عامل خطرناکی میتونه باشه اگر در دوزهای بالا مورد استفاده قرار بگیره و معمولا بله در مقابله با شورش خیابانی، در مقابله با اغتشاشات خیابانی مورد استفاده است، به عنوان گاز اشک‌آور استفاده میشه، ولی در این حال تاثیر بیهوش کننده داره و در مواردی مثل سال 2009 وقتی که نیروهای هشت شعبی در تظاهرات میدان در بغداد از این گازها استفاده کردن، افرادی که تحت این گازها بودند شکایت کردند که بسیار اثرات خیلی عجیبی داره، به غیر از اینکه گاز اشک‌آور هست بیهوش میکنه برای مدت‌های خیلی زیاد، اونا رو به طور کامل از هوش میبره و به نظر میرسه که یکی از اثرات مورد نظر بوده. در گزارشاتی که رسیده در سال اخیر وزارت خزانه‌داری آمریکا اشاره کرده به طور مشخص به دانشکده شیمی دانشگاه جامعه امام حسین سپاه که اتفاقا روی ساخت نارنجک‌های از یک نوع ماده شیمیایی حاوی یک نوع ماده شیمیایی استفاده کرده که در حقیقت از برگرفته شده از داروهای بیهوش کننده دامپزشکی است با قدرت خیلی زیاد. یعنی این نارنجک‌ها رو برای استفاده علیه مردم و همینطور در شرایط جنگی، در شرایط رزمی توسعه دادن و ساختن و در صنایع شهید میثمی در جاده کرج بین تهران و کرج از اونا تولید شده. صنایع شهید میثمی هم توی بسیاری از ایرانیان میدونن تولید کننده گازهای اشک‌آوری هستش که در تظاهرات اخیر، در سرکوب تظاهرات سال اخیر مورد استفاده قرار گرفته، از جمله گاز اشک‌آوری به اسم اشکان. خب این گازهای اشک‌آور ایران تاکید میکنه که حکومت اسلامی که تحت مقررات میتونه استفاده بکنه، تحت مقررات بین‌المللی قابل استفاده است به عنوان سلاح ضد اغتشاش، ولی سازمان‌های بین‌المللی بارها استفاده ایران از این نوع سلاح‌ها را محکوم کردن، به ویژه کاربرد نظامی این نوع سلاح را. البته یک مشکلات قانونی وجود داره که برخی کشورها مثلا در ایران و چند جای دیگه سوء استفاده میکنن از این موارد، ولی در مجموع استفاده این نوع گازهای خطرناک که در دوزهای بالا میتونه باعث مرگ بشه ممنوع هستش. خب یکی از مواردی هم که خیلی باعث نگرانی هستش تحویل این نوع گازها از طرف ایران به گروه‌های نیابتی هستش و اسرائیل هم در همین درگیری اخیر از سال گذشته تا حالا متوجه شده که حزب الله برنامه‌هایی داشته که نیروهای رزمان حزب الله که حمله بکنن به شمال اسرائیل و اتفاقا استفاده از همین نوع گازها برای بیهوش کردن سربازای اسرائیلی و اسیر کردنشون در دستور کار حزب الله بوده، گازهایی که ایران در اختیار حزب الله قرار داد. خیلی خیلی کوتاه اگر بفرمایید، این اشاره به مسمومیت دختران در ایران هم در این گزارش جلب توجه میکنه. بله این مثلا بهش اشاره شده. به هر حال این گازهای فنتانیل میتونه اثرات خیلی شبیه اثراتی که روی دختران دانش آموز در ایران داشته باشه و حال تهوع، جدال تهوع و بیهوشی یکی از اثرات همین نوع گازها هستش و چون خیلی از نیروهای بالینی و کلینیکا ممکنه آشنایی نداشته باشن با روش‌ها یا در دسترسی نداشته باشن به روش‌های مقابله با اینها، خب در مواردی احساس گیجی و کم اطلاعی نسبت به این نوع اثرات وجود داره. ولی استفاده از این نوع گازها در این مواردی که مورد اشاره شما بود کاملا محتمل است. این نکته رو ما عرض بکنم که ایران سالهای سال که یک برنامه سلاح شیمیایی داشته. از زمان جنگ ایران عراق از دهه 60 این برنامه وجود داشته، برنامه سلاح شیمیایی ایران، و در کنار ساخت سلاح شیمیایی که حالا بعدها ایران در یک نامه به سازمان ملل گفته که اونا کنار گذاشته، این نوع گازها رو آقای ندیمی عذرخواهی می‌کنم. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن، و ممنون از شما.